بازیکنایی هستن که زیر نور میدرخشن، اما یه سری ها نور میشن تا بقیه بدرخشن. اون هیچ وقت دنبال سکو نبود، اون خودش سکوی دیگران میشد. هیچ وقت نیازی به تاج نداشت، چون تاج رو روی سر خیلیا گذاشت. هر لمس توپش، هر پاسش یه مسیری برای شکوه و عظمت دیگری بود. یه جوری بازی میکرد انگار میدونست که این همه زیبایی نیاز به تماشاچی نداره، که گاهی اوقات یه هنر تمام عیار در اوج زیبایی ناپدید میشه. مثل مجسمه سازی که مجسمش رو میشکنه تا به خودش یادآوری کنه که اینجا داستان مالکیت نیست. اینقدر کم دیده شد که حتی شاید همین الان شما هم یادتون نبود اون قبلا حضور داشته. اون نامرئی نبود ولی نادیده گرفته شد. یه روحی که با از خودگذشتگی تو چارچوب شهرت جا نمی گرفت. چون برخی روحا نمی درخشن که دیده بشن، می درخشن که نور دیگران باشن. واسه همینه که اسمش تو هیاهوها نیست، تو قلب عاشقان این چمن سبزه. چون دیماریا بازی نمی کرد تا به خاطر بسپاریمش، بازی می کرد تا با روحمون احساسش کنیم.